تصور کن اگه بهترین سرمربیای دنیا میتونستن واسه تیم تو کار کنن، کدومشون میتونست تو رو به دیویژن 1 برسونه؟ پس از بهترین مربیای حال حاضر دنیای فوتبال رو آوردیم و با ترکیب هر کدومش میریم که بازی آنلاین مقابل سخت‌ترین رو انجام میدیم. واقعا کدومشون ما رو به دیویژن 1 برسونه؟ اولین سرمربی گواردیولا. آخرین بازی که من سیتی کرده مقابل ایشون بوده که 3-2 برده و ترکیبش 4-2-3-1 بوده که توی ای فوتبال هم هست که روی حالت تیک تاکا 87 بازی میکنه. از سرمربی رو عوض کردیم و ترکیب 4-2-3-1 رو انتخاب کردیم. چقدر مزخرف، واقعا اینجوری بازی میکنین؟ و دو تا از بازیکنهای فیوریتش که یکی دیبرونه است یکی هم هالنده که باهاشون خیلی صحبت میکنه رو وارد ترکیب کردیم و روی تیم پلی استایل خودش همراه با گواردیولا با سمت بازی اول میرویم. حریف گواردیولا دیویژن 5-3-055 ناپولی. و اما ترکیب حریف سنگینه، بازی سنگینه. حالا بازی شروع میشود و سرمربیگری پپ گواردیولا. بکش ببینم میره. بزن بزن بزنید. من نمیدونم الان باید چیکار. چی شد؟ چه شوتیه این آخه؟ مسی جان از صبح باری کلا از صبح برو به چرخ برو ور بده اینجا دیگیرش آفساید نبود. چه؟ ارسال بزن. من نمیدونم این تاکتیک استغفر الله ربی ها اتوبو الهی. چه گولی؟ چه گولی زدم پرام؟ این چیه دیگه اینقدر سری میدوه؟ این چیه دیگه؟ چه شوتی کرد؟ برو کنار هالند این ور گول دوم. چه این تاکتیکی؟ چه تاکتیک منم بهتره بابا. آقای استغفر الله جدیر به زیبا از لیونل مسی رفتیم واسه پاس داد به ارلینگ هالند اگر که بتونه به سمت داخل نفوذ بکنه هالند مسی رو میزنن. من نظر شما چیه من اینجا رو گل کنم؟ نه پیه ببین مسی کاشته فقط مسی گله. آقا این گله 100% گله 100% گله بارکلا. خب من اینجا ببینم او دفاع وو گله بعدی میخوری. کی نیمار سانتوس میذاره نوک؟ کم فکر کن لیونل مسی یه دبل تاچ باید بزنه اونجا. مسی یه دبل تاچ از اونجا کات. آقای مسی خان بگیریش. آقای مسی خان این کورتز کوالس خیلی یارو یا علی بابا بگی جلوشو. آقای احمق گوشه رو بگی خوب یارو داره میره. بابا بگیر اینو این نیمار رو بگیر بابا. آقا شما اینجا باش هدر رو بزنی یا بلینگام آورد تو غلط کرد ساکارم آورد تو سرعتی کرد ریدیم بابا بده پاسه تو دیگه. این چه بازی کنه فیبر دیگه که تو داری؟ بابا این حالا اصلا هیچ کاری نمیتونه بکنه تو این ترکیب گوه تو به خدا میومد زیر دست من به در بازی میکرد. بابا این کوین دی برونه اصلا گوه او حالا بند خدا نمیتونه بازی بکنه. این گوردیولای خرای حالی شد. ببین اینجوری باید بری تیک تاکایی باید بری با این ترکیب ان. برو کنار ببینم شوتو بزن. برو کنار بابا بردیم میبره با ترکیب گواردیولا. این نشون میده این ترکیب جواب میده ولی حقیقتشو بگم یه ذره سخته با این ترکیب بازی کردم مخصوصا تو بازی آنلاین که ماپینگمون پایینه. ترکیب گواردیولا جواب داد پس میریم سراغ سرمربی بعدی یعنی کلوپ. بازی که الان داره لیورپول انجام میده 10 دقیقه هم گذشته. ترکیب تیم ترکیب لیورپول 4-3-3 بازی میکنه و آقای خاکپور نوک قرار داره. پس ترکیب مثل کلوپ 4-3-3 کردیم و سرمربی و کلوپ برداشتیم. آقا ناکن کلوپ روی کویک کانتر بازی میکنه یعنی سانتو سانکشیو نفوذ در عمق دفاعی حریف 87. روماریو رو اینا رو بیار تو. آقا تیممون ضعیف تعویضی ها فنده که احمق بیار برش دار بذارم اینجا اینا رو بندازم بیرون. آقا بیا برو بیرون. و تیم پلی استایل رو روی کوی کانتر گذاشتیم و از اونجایی که فنده که از بازیکنهای فیوریت کلوبه که تازه هم باش تمدید قرارداد کرده به جای سالیبا اومد تو ترکیب. این بار با کلوب به سمت بازی دوم رفتیم. حریف دیویژن 4-3-011 این ترکیب ما ولی ترکیب حریف دهنمون رو سرویس کنه با نیمار سانتوس. میریم واسه شروع بازی دقیق ببین این دقیقا ترکیبی که من خودم همیشه روی این تاکتیکی یا تیم پلی استایل بهتر بگم که بازی میکنم و اگر این جواب نده واقعا یعنی من تا الان ریدم. برو کنار اینجوری میای یه بکشه قشنگ یه هد باید بزنیم. بزن ویرا چه شوتی پیرلو پیه هو این زاویه زیاد باید بدیم یه شوت گله.
توی درمزه لیونل مسی یک پر جلو میافتی. دوباره نیمار سانتوس. بیا جمع کن جمع کن آقا جمع کن. چی کار داری میکنی؟ پیرلو پیرلو از همون یه شوت آن حالا شوتش و گوله بدی. اینه کویک کانتر. پدر سگ خیلی داری بازی کنه ایمانه میزنی. به خدا یه جوری میزنمت. بزن پدر سگ. میزنی یا خودم بیا دهن منو سرویس کرده بابا. بزن یه شوت دیگه بابا. نمیتونی گل کنی دهنتو ببند. نگه سانتوس سانتوس نکن بابا. رو کلا یه دبل تاچ یه دبل تاچ دیگه یه ضربه فوج. آی پیرلو یه جوری بکشونم بتونم بزنم بابامون در اومده. این نیمار سانتوس گرفت. حالا بزن تو گل. بده نیمار بده نیمار بده نیمار. میخوای بدی خودم بدم نیمار. حواستون باشه حواستون باشه حواستون باشه حواستون باشه حواستون باشه. برو کلا برگردون. برو کامشه کنار. نیمار به این ور. اوه نیمار سانتوس رو بگیر الان. برو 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 این ارسال میکنی تیر دوم. حالا پاس بده همونو پاس بده بابا احمق. آی موش دف کن و تمام بدی ویدیو بعدی میرویم و ترکیب کلوب موفقیت آمیز بود. از سمت سرمربی بعدی یعنی ژاوی میرویم. ویدیو 3 توی آخرین بازی که بارسلونا کرده با آنتروپ ترکیب بارسلونا اینجوری بوده. یعنی باز هم 4-3-3 از ترکیب با 4-3-3 کردیم و توی منیجرها ژاوی رو به عنوان سرمربی انتخاب کردیم. ژاوی هم تیک تاک ها بازی میکنه دقیقا سبک گواردیولا ولی یکم ضعیفتر 80. فقط تنها فرقی که با گواردیولا داره اینه که 4-3-3 بازی میکنه و تیم پلی استایل روی همون تیک تاک ها گذاشتیم. ببین تاکتیکاشون هم اینجوریه که توی اتک اینجوری بازی میکنن. توی دفاع خط آفساید کامل میکشن بالا و لوانوفسکی رو به عنوان بازیکن فیوریت ژاوی وارد ترکیب کردیم. همراه با ژاوی به بازی سوم میرویم. دیویژن 3 تو 2800 بایرن مونیخ. ترکیب حریف مشکوک شدیده. حالا بعد شروع میشه با سرمربیگری ژاوی هرناندز. آقا یه کمی این تیکی تاک های تو دفاع اذیت میکنه. دستک چه جایی کشید بی پدر. نرسه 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 آقا بگیر. فوک فوک بده مسی بره جانم. پاس گولدیس به آقا مسی. آقا مسی میره جلوتر شل میکنه. آقا مسی یه دبل تاچ به خود گولیت شوتش گله. اوه اوه ووش برو دیگه بابا بی بریم نیمار. باز نشو باز نشو. باز چی باختیم باز چی باختیم. باز نشو بزن ارسال کنه. وای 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 بزن پیلو بدقب اولیور. ببین توی این تاکتیک از اونجایی که مالکانه است واقعا گل زدن یه مقداری سخته چون بقیه بازیکن‌ها گفتم حرکت نمی‌کنن. تعداد گل کمی میتونیم با این سبک بازی چرت و پرت بزنین. آقایون ببخش یه دریبل زیبا از آقا نیمار. یه دریبل زیبا کاته نیمار فوج. اون سر توپ دیگه منسوخ شده. بده من توپ پا پیرلو فوج دریبل سکوت. بین دو نیمه ترجیح داد ناکامورا رو به جای پیر رو وارد زمین کنه. چیه این ناکامورا؟ اوه ناکامورا رو بین شوت کن. ناکامورا چه گلی؟ اولین بازی عمرم که آوردمش تو گل زد. ناکامورا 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 شوت بعدیش. بذار من بابا ببینم. لواندوفسکی مسی رو را میندازه. ناکامورا میاد به کمک. ناکامورا توپ رو گرفته یه شوت دیگه. برو کنار برو کنار. دوباره ناکامورا یه دبل تاچ بزن. ناکامورا شوت تیر دروازه. به راحتی میتونه یک تیم رو مورد هجوم شدید قرار بده. ناکامورا ناکامورا شوت ناکامورا یه هرش بزن این بر گلش. گل بعدی 3-0 حریف انصراف میده و ژاوی بازی رو 3-0 میبره. ببین الان از بین همه سرمربی‌ها یه دونه
ژاوی تونست سه هیچ بگیره، یه دونم کلوپ. پس گواردیولا فعلا گزینه مناسبی نیست. سرمربی بعدی امیر قلعه‌نویی. آخرین بازی که ایران انجام داد مقابل ازبکستان بود که ترکیب تیم ایران 4-3-3 بود دوباره. پس در یوم همون 4-3-3 نگه داشتیم، اما توی این فوتبال سه سرمربی ایرانی بیشتر نیست که فکر کنم اگر اشتباه نکنم، البته اگه اشتباه میگم شما توی کامنت ها بگید، امامی نیکیار فکر کنم قلعه‌نویی باشه که 60 سالش هم از ایشون و روی لانگ بالکانتر بازی میکنه. تا حالا تو عمرم همچین چیزی رو بازی نکردم. پس سرمربی مونم به قلعه‌نویی تغییر دادیم. پس این پلیسای روی لانگ بالکانتر قرار دادیم. وای سوید، اصلا لانگ بار کانتر یعنی چی؟ خود ایرانی بازی یعنی از گوشه های میره، بعد اینم به کسیرش میکنه از گوشه میره، کلا ترکیب سانکچیه. پرس شدید ولی میکنن تو دفاع و سریع ضد حمله میزنن بازیکن ها و سریع هم بر میگردن. این حالا نایده بودم همچین چیزی رو. حالا این بار با امیر قلعه‌نویی به سمت بازی چهار رو میرویم. حریف قلعه‌نویی اوکراین 3000 خورده ای دیویژن 3. ترکیب حریف فقط به کشکوشه. به به آقا قلعه‌نویی برو کشی چرا بالا سری. بارکلا آقا نیمار، آقا نیمار، آقا نیمار، بکش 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 ارسالش کن. حالا اونجا هد آجی نگاه کن بازی کنون چقدر سری بر میگردن. بزن لیواندوفسکی هدش، بزن نیمار، نیمار هد بزن، نیمار بره. ببین اگه بکشی رشی باشه باید اینجوری بکشیم واسه لیواندوفسکی، لیواندوفسکی بیاد هد بزنه. حالا اینجا بابا بیاین بری تو ارسالش کن. لیواندوفسکی بیرون، برو کنار، ارسال کن آرنولد، ارسالش گولت باید بزنه. ترکیب یه جوریه تا حالا باش بازی نکردم، نمیدونم چرا یه جوریه، ولی دفاعش واقعا خوبه. از اونجایی که لواندوفسکی اصلا نمیتونه سر بزنه برام این هر کی میاد وارد زمین شد و ناکامورا به جای ویرا. اوه سخت شد، سخت شد، سخت شد، سخت شد، بگیرش بابا، بگیر این لعنتی رو بابا. بابا دفاع جا مونده، دفاع جا مونده، بزن نفس کن. بشوت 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 هارنولد. اوه ترکیبش الان واقعا تصمیم عوض شد، خوب نیست، جدی خوب نیست ترکیب. بابا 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 به درد نمیخوره این ترکیب. ای بابا یه شوت ما درست همی نمیتونیم بزنیم، چه ترکیبیه این؟ ترکیب قلعه‌نویی با شکست مواجه شد. کارلو آنچلوتی توی آخرین بازی که رئال کرده و بازی رو 3-2 برده، ترکیب آنچلوتی اینجوری بوده 4-2-2-2. چقدر عجیبه ترکیب. پس همون ترکیب آنچلوتی که توی بازی آوردیم، یعنی 4-2-2-2. سرمربی رئال مادرید. بابا یعنی چی اصلا آنچلوتی رو همچین سبکی بازی نمیکنه؟ تیکی تاکا بازی نمیکنه اصلا آنچلوتی؟ به خدا اوت وایت بازی میکنه آنچلوتی. آقا من اوت وایت بازی میکنم. پس منیجر رو عوض کردیم و تیم پلی استایل روی اوت وایت قرار دادیم. حالا با آنچلوتی رئال مادرید به سمت بازی آخر میرویم. حریف آخر دیویژن 3 2900 خورده ای و اما ترکیب حریف هیچ گوهی نیستی میبرمت، جارت هم میدم. و بله حالا آقا آنچلوتی کار رو شروع میکنه. اگر آنچلوتی بتونه 4-0 ببره یعنی 100%شون موفق تر از همه بوده. کلیان امباپه یه دور قشنگ و قمری میزنه، میره واسه شوت، بگیرش امباپه. در وقت رو میازه حواستون باشه دوستان. توی هنه تو سرویس ارسلا خطرناک، فنداک دمش کن. وای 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 آقا این چرا اینجوریه؟ انگار صفحه کلاس اولی هاست، اینجا یه صفحه، اینجا هم یه صفحه واسه ما، چرا اینجوریه؟ بده گوشه بده گوشه، بارو کلا رفتیم واسه پاس به امباپه، میاره تیر دو، بزن شوتر رو توی دروازه امباپه. حضرت عباس واش اوه وای نه اشتباه خودم بودین. سخته آقا. اماپ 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 بسانت بسانت اینجا بسانت اینجا هده هالند به عقبتر شوت کنید. فوق چی صفی بازی میکنه؟ مگه مدرسه است اینجا؟ آقا پادگان باز کرده صفی باز. واقعا ترکیب سختی داره آقا، یه سرمربی باید ترکیب آسونی داشته باشه.
بابا مسی مصدوم شد، چطوری داری بازی میکنی آنچلوتی؟ پس من یوشوری مسی رو ببریم بیرون به جای ناکامورا و روماریو رو به جای امباپه. برو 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 روماریو، روماریو تعویضی به عنوان بازیکن تازه وارد وارد زمین شده. روماریو میاد چوتشو بزنه، روماریو توی دروازه است. آقای آنچلوتی میدونستی که الان اگه 3-1 هم بگیری اون سرمربی ها بهتر از شما بازی کردن، شما اینو متوجه هستی دیگه. شوت کن شوت کن روماریو، شوتش چه گولی میزنه روماریو. دقیقه 84 رو به بازی 3-1. ببین اگه آنچلوتی یه گل دیگه بزنه به نظرم بهترین سرمربی میشه بین بقیه، بخاطر اینکه اون یه گل واقعا خودم الکی خوردم. آهان میریم واسه گل بعدی، باید اضافه بشن بازیکنای ما. پی اونجا پویول میزنه یا نه؟ بسانت بسانت بسانت، وای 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 وای، گل چه گل چه این، بگیرش بگی به چرخ، پنالتی، خدا شاهده پنالتی بود اون. آبی رو گم شو ناکامورا، ناکامورا شوتش نه بابا، بده گم شو. با انصراف حریف بازی 3-1 میبریم. پس متوجه شدیم از بین همه سرمربی ها آنچلوتی، کلوپ و ژاوی از همه بهترن، ولی پیشنهادم به همه ایرانی ها کلوپ.